من از یه خانواده پر جمعیتیم، 10مین بچه از 12 تا بچه هستم. بعد خب پدر مادرم از آذربایجان میان، آذربایجان اونور که خب ایرانی بودن، ولی سوویت که شروع میشه بولشویکا میان، اینا دیگه هی از این شهر به این شهر، از این منطقه به این منطقه، مال گنجه بودن. از گنجه میرن چند سال تفلیس زندگی میکنن، از تفلیس هم دیگه میان تبریز که زبون بلد بودن. بعد دیگه قبل از اینکه من دنیا بیام یه 2 دفعه کوچ میکنن تهران، دوباره برمیگردن تبریز. بالاخره من 3 سالم بوده از من متولد میشم. 2 سال بعد یه خواهرم متولد میشه، اون کوچولو بود دیگه، ما میایم تهران. اون موقع پدرم با همین میر مصور ارژنگی دوست بود و چند تا از دوستاش که از زمان پیشه بری که اینا تبریز بودن یه آتلیه داشتن. هیچ کس نمیتونست تو این اتاق بره، ولی من دیگه با کمال اینی که نترسم میرفتم و از همون بچگی حس رنگ برام مزه میداد. هر رنگی فکر میکردم که یادم دستم میکردم توی این رنگا میذاشتم دهنم و خب میمدم میدم دهنم همه رنگ روغنی و اینا، مشکل بود دیگه. من هر شب تابستونا همه میخوابیدن بالای پشت بوم، من اینطوری اونقدر این واسه من واقعی بود، میمدم با میستادم دم هره پشت بود، بعد اینطوری میکردم، بعد یه پرواز میکردم میرفتم. حالا بچه‌م خیلی نبودم، مثلا 4م 5م ابتدایی یا 3م 4م ابتدایی میرفتم. تمام مثلا خونه عموم بود، با همین پرسپکتیو بردای ویو میگن، با پرسپکتیو مثلا پرنده، دیدن پرنده، تمام خونه عمومو میدیدم، خونه خواهرم اون ورتر بود میدیدم. بعد میومدم تو حیاط، بعد خسته میشدم، ولی دیگه بازم اینطور میکردم بیش، میرفتم طبقه بالا، نه یه شب نه 2 شب میرفتم، بعد میرفتم تو رخت خوابم میخوابیدم. بعد اونجا پدرم منو بیدار کرد و گفتم که چیزه، حالا تو بچگی اون خوابای منم میدونست، گفت میدونی چیه بهت بگم، زندگی تو هیچ وقت نخواهی فهمید که داری زندگی میکنی خوابی یا بیداری. الان تو داری رو میری، تو نمیدونی که الان تو توی خواب داری رو میری یا بیداری، چون هیچ کدوم با هم دیگه فرق ندارن، چون زندگی از اول تا آخرش خوابه، رویاست. الانم من اون رویای بچگیم هنوز توی نقاشی دیگه 100% که من فکر میکنم خوابم یا بیدارم. از همون موقع این شکلی گرفت که من دلم میخواد نقاشی کنم دیگه. کلاس اول دیگه رفتم مدرسه ولی میدونم همطوری مداد میچرخید برای یه چیزی کشیدن. به 2 تا چیز علاقه خیلی خیلی زیادی پیدا کردم، یکی نقاشی، یکی رمان خوندن. که کلاس 3 ابتدایی من به راحتی مثلا توسواک میخوندم، نمیدونم شتاینبک میخوندم و میفهمیدم، ولی تو مدرسه بسیار بسیار بچه به اصطلاح یه جوری که ریاضی نمیفهمیدم، هر کاری میکردم نمیفهمیدم، حتی تو خونم بام کار میکردن، تاریخ، جغرافی، ولی ذهنم همش به کتاب خوندن بود که برای تنبیه مینداختن تو صندوق خونه که بشین اینجا مشقاتو بنویس. منم به اون رخت خوابای صندوق خونه کتاب قایم کردم، هیچی مشق و پشق و اینو نمی نوشتم، ولی نقاشی میکردم. تا کلاس 5 بودم ابتدایی یه مسابقات نقاشی مدارس شد و من تو استان تهران اول شدم.
تو ایران دوم شدم. برای اولین مرتبه منو آوردن سر صف تشویقم کردن. هنوز هنرستان نمیرفتم. پدرم به من میگفتش که خب تو که نقاشی بلدی، اگه از من یه چیزی میخوای خب بکش من بفهمم، تو حرف میزنی من نمیفهمم. من یادم میخواستم شلوار بخرم یا دامن بخرم، یه عکس کشیده بودم، همه وصله گذاشته بودم. اون وقت یک دونه مثلا لباس نو کشیده بودم، زده بودم تو اتاق خوابش جلو. دیگه خیلی خندیده بود. یعنی اینطوری واقعش هر چقدرم آدم میره قدیمی‌تر بازم میبینی که بعد اینکه یه چیزی بشی، یه کسی بشی، واقعا باید ساپورت داشته باشی. خیلی به ندرت آدم میزنه این در اون در، ولی آخر نمیشه. بالاخره یک نفر چه تو چه بیرون چه باید پشتت باشه، باید به سهولت بده، ساپورتت بکنه. تا کلاس نهم خواهر سیمین دانشور ادبیات درس میداد. یه روز قبل از اینکه بیاد سر کلاس، من پای تخته یه چیزی کشیده بودم، یادمم رفته بود پاک کنم. این اومد گفت اینو کی کشیده؟ من خیلی از مدرسه میترسیدم، تمام ناخونام شده بود بنفش که الان میخواد چی بگه. گفت ببین تو برو هنرستان، نهمت تموم شد برو هنرستان. من از هنرستان هیچ خبری نداشتم. بعد دیگه تابستون شد و دیدیم خواهر بزرگم گفت ببین اینجا آگهی دادن. یا خود مادرم مخالفت میکرد ولی پدرم میگفت نه بذار بره. خواهرم برد، اسمم هنرستان بهش. همین داشتیم میرفتیم بالای پله ها، یه عکس از نقاشی بروگل بود که مزرعه دار و زنش نهار خوردن خوابیدن، مزرعه بزرگی که خیلی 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 به بروگل من علاقه دارم. همون واقعا دریچه رو واسه من باز کرد که وقتی که رفتم هنرستان، رضا فروزی استادمون بود که هر 3 سال همون استاد با تو کار میکرد. یحیی زکا بهمون تاریخ هنر درس میداد. سال بالایی آقای حمیدی بود و یه سال بالاتر هم جوادی پور بود. فرشیان اومد بهمون میاتور درس میداد. دکتر گلزاری بود که هنرهای تزیینی درس میداد که خیلی چیز یاد گرفتیم. به ما میگفت که خب کاغذایی رو به اصطلاح خیس میکردیم، استرچش میکردیم اینا. به ما برگ میگفت برداریم برگ با آبرنگ، باید کپیه اون برگ یا گلو باید در می آوردی. کپی یعنی فکر میکردی که این برگو باید از روی چیز بردی. خب این خیلی چیز به ما یاد داد. خیلی واقعا مهمترین تاثیرگذار روی کار من در رابطه با رنگ فروزی بود که میگم ما طبیعت بیجن کار میکردیم. خب بادمجون بود، کدو بود، سیب بود، مثل سزن. خیلی به امپرسیونیسم علاقه داشت. من برداشته بودم بادمجون رو سیاش کرده بودم و یا بنفش کرده بودم. گفت اینطوری نیستش، تو چشاتو اینطوری کن، نگاه کن به بادمجون ببین چند هزار تا رنگ داره. و این یه جرقه تو زندگی کاری من شد. من الان خودم میدونم یه نقاش کالریستم و در نسبت به کارهای دیگم من خیلی رنگو خوب میشناسم چون خیلی خیلی مطالعه وسیع کردم و اینه که پایه و اساس کارم این شد دیگه. 3 سال هنرستان بودم، برنامه فوق‌العاده خوبی بود.